ببینم دهنتو وا کن. دندونتو موش خورده. خب دیگه حالا بیا غذاتو بخور. بگیر وا کن. ببینم این بچه ننه چی میگفت؟ هیچی، در مورد مامانش حرف میزد. حرف نمیزد، داشت شکایت میکرد. چیزی نیست هانا. و شما با بچه نشستین و غیبت ما رو میکنی؟ من که گفتم هیچی نیست. داشتم میگفتم مامانم کی میاد. مامانت نه میاد نه میذاریم که بیاد. پس منم میرم پیش مامانم. چطوری میری؟ چطوری میری از اینجا؟ ببینم چطوری. میخوام برم. میرم. تو رو باید تربیت کنم. الان میبرم تو انبار زندونیت میکنم. هانا تو چت شده؟ از مامانش دوره، اونو میخواد چیکار کنه پس؟ این بچه نیست که آتیشه. آتیش مامانش اینو پر روش کرده. بزرگ بشه یه روز ما رو هم میسوزونه. چه خبره؟ چه نمایشی رو انداختین؟ مامان، چهره واقعی این نوت هم دیدیم. این شیراز نشسته پیش آزرا بدگویی ما رو میکردن و ایشون داشت با ناز بهش غذا میداد. مام بزرگ این چاق منو زد. به کی گفتی چاق؟ ساکت شو، برو ور ببینم. و تو؟ کجاست اون چهرت که دست التماس بلند کرده بود یا از همه معذرت میخواستی؟ فکر کردی جاریت میاد یهو ما بد شدیم؟ بعدم که دیدی جاریت نیامد بچه ها رو زدی زیر بغلت و بعد ما رو پیش بچه ها گفتی. اوی خانم، این دعاها اینجوری قبول نمیشه. نیتت باید پاک باشه. با این حسای الکی مادرونه هیچ کس مادر نمیشه. کسی که بخواد خودشو مادر جا بزنه جادوگره. میبینی هانا؟ حالا این بچه از ما براش عزیزتر شده. گوش کن. لازم نکرده با دست بهش غذا بدی. بزرگ شده. بذار پیشش گشنه شد خودش میخوره. نه نمیخورم. پس از گشنگی بمیر. نمیخورم. گوش کن. برو به اون کوچیکه برس. اعصاب انقدر جیغ جیغ زده مغز منو خورده توی خونه. اینجا کسی به ناز و نوازش عادت نداره. یه بار دوبار بهش محل ندی خودش درست میشه. فهمیدی؟ نمایش واسم درست کردن. مادر بزرگ شدنم واسه من عذابه. چرا وایسیدین اینجا منو نگاه میکنید؟ برید داخل. بیا بریم عزیزم. کلن به اون مامانش رفت.